سلام. میگن 300 نفر 60% دارایی های کشور رو عملا بلوکه کردن، یعنی چند هزار میلیارد تومان وام گرفتن، قسطاشو ندادن و رفتن به امان خدا. اگه درست باشه این خبر، وای به حال سیستم بانکی که همینجوری بدون وثیقه درست حسابی وام داده و دنبال شکایت کردن و پس گرفتن پولای مردم نبوده. حالا جالبه، به جای اصل ماجرا، ماجرای دادن یا ندادن اسامی شده سوژه روز. سال 89 یک لیست جامعی رو آقای رئیس جمهور خدمت به ریاست محترم قوه قضاییه ارسال کردن. فکر کنم شاید دادن اسامی کافی نباشه ها، یه شکایتی، پیگیری، چیزی. اینجا وسط یکی از میدونهای بزرگ ورامینه. هرمونو میبرن باها بریم التماس کنیم، از شهرداری میبرن میدن بهزیستی. اینجا هم کرمانشاهه. اینجا زمینی که چند سالی به دانشکده علوم پزشکی کرمانشاه تحویل داده شده بود و قرار بود دانشکده بشه. اینجا هم مسجد سلیمانه. اینجا یه دبستان در مسجد سلیمان که کار ساختش متوقف شده و الان تغییر کاربری داده. الان 3 سال کی حقوق نداره. ما آقا به پیلامونو بده نیر، ما دیگه مجبورو بیم گوسندان بکنیم چه پیلامونو بدن. چند سال توی مدرسه؟ تقریبا علی 3 سال است، 4 سال. میگم این ماجرای گوسفندام خیلی معنا داره ها، خیلی. این کاروان خودرویی که میبینید قرار آغاز اجرای 3 تا، همش 3 تا واحد خدماتی رو کلنگ بزنن. خب مبارکه، خسته نباشید. فکر میکنید ما توی دانش زلزله و دانش ساخت سازه های ضد زلزله چه رتبه‌ای داریم؟ به جرأت میشه گفت که ما جز 5 کشور اول دنیا هستیم. اما اون چیزی که داریم ما میسازیم، مسلم بدونی که جز، حالا خیلی هم بخوایم خودمون رو چیز نکنیم، اینا جز همون 23 تا کشور آخر دنیا هستیم. به نظر شما مقصر کیه؟ مردم، سازه ها، مسائل فروشی ها، معمارا، شهرداری ها، شورای شهر، خدایش مقصر کیه؟ هممون با هم مقصریم، به خدا هممون با هم مقصریم. هفته پیش قرار بود کمیته آلودگی هوای تهران تشکیل جلسه بده و تصمیم گیری کنه، اما قرار بودش که ساعت 3:30 عصر ما جلسه داشته باشیم که هولوش ساعت 2:30 بودش که من خودم از طریق زیرنویس تلویزیون متوجه شدم که جلسه که تهران تعطیل شده به خاطر آلودگی هوا. به کارشناسای محترم توصیه میکنیم از این به بعد زیرنویس‌های تلویزیون رو خوب بخونن تا بفهمن که بعضی مسئولین خودشون کارشناسن و نیازی به مشورت و کمیته کارشناسی اینجور حرفا ندارن. افتاد؟ فکر میکنید چند نفر این مسابقه رو از نزدیک تماشا میکنن؟ آمارچی ورزشگاه میگه 1813 نفر. 13 تا رو بیشتر کجا بود؟ 13 تا رو من فوتبال میکردم، عشق 13 داشتم، من مخاطب زدم. این تصویر رو ببینید تا از مصائب شیرین خبرنگاری یک کمی با خبر بشید. آخه چرا اینجوری هول میدی؟ چرا جلوی لنز دوربین رو میگیری؟ شانس آوردی رئیس خوش اخلاق بود گفت تصویرتو شطرنجی کنیم، ولی دفعه آخرت باشه ها. تو مسئول محترم هم که این دفعه اسمت رو نمیگیم، یه مقدار روی کار تیم اطرافت بیشتر نظارت کن، چون هر کاری کنن به اسم تو تموم میشه. شنیدیم وسط پروژه ها و طرحایی که این هفته ها افتتاح میشن هر دفعه چند تای آماده بهره برداری نیستن، اما به زور برخی توی لیست قرار میگیرن. اگر ما جای مسئولان کشوری بودیم از قبل تیم های جهت اطلاعی سراغ پروژه ها میفرستادیم تا کلاه سرمون نره، چون مردمی که بعدن اصل ماجرا رو میفهمن به حساب ما مینویسن. خداحافظ.